مسئله 2.5 این مسئله میگه یه مکانیزمی داریم که این مکانیزم یه میله کنترلی به اسم میله آپی داره. این میله که اینجا میبینیمش که داره به واسطه این میله یه نیروی افی به این مکانیزم وارد میشه. میگه که مؤلفه های این نیرو رو روی محور مختصات XY و روی محور مختصات NT بیان کنید. خب ببینید اول بریم سراغ محور مختصات XY. محور مختصات XY خب این خط موازی محور Y ها هست. میتونیم یکی هم افقی بکشیم موازی محور X ها و خیلی ساده زاویه بین F رو با محور عمودی یعنی محور Y ها داریم. پس میتونیم این F رو تجزیهش بکنیم به یک مؤلفه افقی و یک مؤلفه عمودی. مؤلفه افقیش میشود F سینوس بتا و مؤلفه عمودیش میشود F کوسینوس بتا، چون بتا رو اینجا داریمش دیگه، یه مثلثی به این شکل است. خب پس من اگر بخوام این مقدار F رو بر حسب مختصات XY بنویسمش، یه دونه مؤلفه افقی دارم به سمت چپ F سینوس بتا و یه دونه مؤلفه عمودی دارم به سمت پایین میشود F کوسینوس بتا. پس من میتونم F رو به این شکل بنویسمش برابر با منهای F سینوس بتا، چون به سمت چپ هست منها برش میذارم و منهای F منهای F سینوس بتا I و منهای F کوسینوس بتا J. به سمت پایینش رو هم J در نظر گرفتم. خب حالا اگر بخوایم که همین F رو روی محور مختصات NT بیاییم و در نظرش بگیریم. NT یعنی یک محور مختصاتی به این شکل. خب و T هم که عمود به اینجا هست دیگه، اینم T. خب حالا چه کار باید بکنیم؟ خب اگر که این زاویه رو ما داریم آلفا، قاعدتا این زاویه هم آلفا خواهد بود و ما اگر محور مختصات ها رو ببینیمش، من با یه رنگ متفاوت بکشم. این محور مختصات XY ما بوده و این رنگ سبز رنگ هم محور مختصات NT ما هست. خب اگر نگاه بکنیم محور مختصات قهوه‌ای رنگ و محور مختصات سبز رنگ قائمه هستند. پس اگر این زاویه رو ما به عنوان زاویه آلفا داریم، این زاویه این طرف هم زاویه آلفا خواهد بود و میتونیم حالا بگیم که نیروی F با محور T ها زاویه‌ای برابر با آلفای به اضافه بتا میسازه. پس میتونیم F رو مجدد بیایم و تجزیهش بکنیم به یک مؤلفه از این سمت و یک مؤلفه از این سمت با این زاویهش هم هست آلفای به اضافه بتا، یعنی F یک مؤلفه F سینوس آلفای به اضافه بتا داره که در جهت منفی قرار گرفته و یک که در جهت مثبت قرار گرفته، چون خود صورت سوال n رو به این سمت داده بود و t رو هم به این سمت، و یک مؤلفه افقی هم داره، عمودی هم داره به اسم f کوسینوس آلفای به اضافه بتا که در جهت مثبت t هم قرار گرفته. پس اگر بخوایم f رو بنویسیمش روی محور مختصات nt، f می شود f سینوس آلفای به اضافه بتا I به اضافه f کوسینوس آلفای به اضافه بتا J روی محور مختصات n و t. میتونستیم به جای I و J n کوچولو و t کوچولو هم بذاریم، تفاوتی نمی کرد.